امروز قراره یکی از خاص‌ترین جاهای اسکاتلند رو کشف کنیم. دستم میگیری اینجا، میای اینجوری. و تمام. بده من ببینم. خدایا این عشق من رو دستتو بده من. عزیزم. بیا. خودتو برسون. عشقم. اینجا میاره یه پنجره هست نگاه. وای. هر هفته سعی می‌کنیم شما رو به یه جاهای کمتر شناخته شده ببریم. درا قفل کن تا بریم. آره قفل. خب بریم برای یه هفته متفاوت. یه هفته به مناسبت اومدن عید نوروز و بهار این هفته برنامه‌مون متفاوت‌تر از هفته‌های دیگه است. میخوام بریم باربیکیو بزنیم کنار یک ساحل خفن. ساحل بکر. اون بری سوار شو. یا قاطی میکنه. نه که بسته ما. رسیدیم. راه بودیم، خوش بودیم. سوار جیپ بودیم. سوار جیپ نارنجی بودیم. بریم آماده شیم. خب اونم اون کبوترخانه است یا برج کبوترهای خودمون که قرار بریم ببینیمش و یه سری چیزهای دیگه که همراه میشه. هلو. سلام دوستان، سال نوتون مبارک. سال نوتون مبارک. امیدواریم که سال جدید برای هممون پر از شادی، خوشی، موفقیت و سلامتی باشه و پر از سفر برای کسایی که عاشق سفر هستن. پر از ادونچر، ساحل گردی، قلعه گردی در اسکاتلند. هوای خنک و برف و اسکی هم که امسال نداشتیم. کره زمین گرم شده، ما برف نداشتیم اسکی کنیم. خب بریم سراغ برنامه این هفته. فکر می‌کنم اول هر چیزی لازم باشه یه نکته رو ما متذکر بشیم بهتون. ما سعی می‌کنیم هر هفته ما جمعه‌ها ویدیوهامون توی کانالمون منتشر میشه و هر هفته سعی می‌کنیم شما رو به یه جاهای کمتر شناخته شده ببریم. دقیقاً. یه نکته جالب اینه که شما هر کشوری میرین، هر جایی میرین برای سفر، معمولا لوکیشن هایی میرین که خیلی بولد شده، یعنی یه قلعه‌ای، یه کلیسایی، یه ساحلی، یه چیزی که همه میان و تور لیدرای اون منطقه به خاطر اون روتین برنامه‌هایی که چیدن همیشه توریستا رو میبرن توی لوکیشن های خیلی خاص. ولی ما بیشتر هدفمون اینه که نقاطی بریم که توریست نمیره، کمتر شناخته است و حتی خیلی لوکیشن هایی هم که میریم حتی محلی ها هم کم میرن، یعنی خود محلی ها هم شناختی روش ندارن و نه اینکه شناخت نداشته باشن، شاید تنبلن نمیرن و سعی میکنیم بیشتر این لوکیشن ها رو بریم و یه جای خیلی خلوت‌تری، بکر و دست نخورده بهتون معرفی بکنیم. البته در حال حاضر اسکاتلند، ولی لوکیشن های خیلی دیگه هم تو کشورهای دیگه پیدا کردیم که تو سفرهای خارجیمون حتما به اونا خواهیم پرداخت. پس به خاطر اینکه بیاین اسکاتلند رو با نگاه کسایی که جاهای بکر شما رو میبرن کانال ما همراه باشین و برنامه‌های ما رو دنبال کنین. خلاصه بریم برای برنامه این هفته که یه ساحل مخفی داریم در اسکاتلند شمال شرقی
یه قلعه‌ای که یه سری داستان داره و یه برج کبوتر خودمون که اونم یه برج کبوتر معمولی نبوده، یه برج کبوتر خیلی خاصه و در نهایت هم یه باربیکیو داریم و به مناسبت سال نو. آره دیگه از الانم دوباره میگیم سال نوتون مبارک و بریم برای ادامه برنامه. همراه ما باشین. دوستانم که اومدن و همه خب برنامه رو شروع کردیم و اولین جایی که میریم اون به اصطلاح برج کبوتره رو ببینیم و بعدا هم داستانشو براتون تعریف خواهیم کرد. اول مسیرمون ما به یه برج رسیدیم که این برج مخصوص کبوترهاست. این سازه که بهش دوکوت میگن توی اسکاتلند یه جور انبار طبیعی غذا بوده. داستانشی که براتون تعریف کنیم میبینید که برای خودش روزگاری داشته، درسته؟ کبوترهایی که اینجا زندگی میکردن یه منبع غذای مهم برای خانواده‌های اشرافی منطقه بودن. یه جورایی یه یخچال طبیعی قرون وسطایی. فکر کن کبوترهای اینجا اشرافی بودن، زندگی لوکسی داشتن، ولی آخر سر از میز غذای لرد قلعه در می آوردن. فایندلیتر کستل. خب وقتشه که بریم به سمت قلعه اسرارآمیز فایندلیتر. یه قلعه واقعی که وسط هیچ جا روی یه صخره بلند ساخته شده. فقط امیدواریم که راهش خیلی سخت نباشه. بعد برین از اون طرف یه مسیر داره. آتیشگاه قشنگ‌تره. اون تاریخش خیلی قدیمی‌تر از اینه. خب اینجا فقط یه نکته بگم، این مسیرش یکم باریکه اون قسمت و یکم باید دقت بکنین، لغزندگی ممکنه داشته باشه، مخصوصا توی زمانهایی که هوا بارندگیه و مواظب باشین که موقع پایین رفتن خلاصه سر نخوریم، چون شیب داره همینطور که میبینید و یه همچین ویدیو خوشگل. فکر کنید از این راه باریک و پرپیچ‌وخم خیلی سال پیش شوالیه ها و اشراف ازش عبور می‌کردن.
واو. وایسا اینجا خطر داره. بیا. خب بیاین این بر، بیاین پنجره این طرف. بیا بیا. واو. قلعه توی قرن 14 میلادی ساخته شده، اما قدمت اولین استحکامات اینجا برمیگرده به قرن 13. خانواده اوگلوی که مالک اینجا بودن از مهمترین خاندانهای اسکاتلند بودن. اما چرا اینجا ساخته شده؟ چون روی یه صخره 15 متریه که دسترسی بهش خیلی سخت بوده و یه دژ دفاعی عالی محسوب می شده. فکر کنید این پنجره‌های کوچیک یه زمانی جایی بودن که نگهبانا ایستاده بودن و منتظر بودن ببینن کسی داره به قلعه حمله میکنه یا نه. موقعیت این قلعه روی یه پرتگاه باعث شده بود تقریباً غیر قابل تسخیر باشه، ولی یه بار در سال 1560 خانواده گوردون بهش حمله کردن و کنترلش رو گرفتن. از اون زمان به بعد این قلعه دیگه هیچ وقت مثل قبل نشد و آروم آروم متروکه شد. خب بریم اون بقیه قلعه رو. آره میتونی بری؟ خب بذار من بیام برم جلو. اینا بگیر. داره فیلم میگیره. اینجا رو بگیر. باش برو. اینجا میای. یه این پاره اینجا. دست میگیری اینجا. میای اینجا اینجوری. و تمام. بده من ببینم. بیا. بیا اونجا. پا چپ. پا راست. پا راست بزن اینجا. آفرین. پا چپ بیا پایین. آفرین. دست بده من. رو شونه منه دست بذار. شونه من. باشه دارم میام. بیا. چشا گفته دارم میام وقتم اون وقت. برای این وری بری اون وقت بوم بسته. اینجا میباره یه پنجره هست نگاه کن. وای. جلسه ها بردمشون قلعه میرزا حسن خان. خیلی خوشگله همینجوری برو. همینجوری برم یعنی وای نستم؟ اینجا شومینه بوده. از اون زیر هم میتونی بری بیرون. خب برگرد بیا با ما بریم. نری بیفتی جای کشفت نتونی مکنی. منم بذار بیام. بگی منم. یا خدا. بترد ما رو همه جا کشیم. بیا از این محفلم. بیا. بابا دون بره. من نفهمیدم. برو از اون مسیر هم میتونی بری. از اینجا هم میشه رفت. بیا بیا قلعه نوردان اسکاتلندی. کسل نوردان. بریم ببینیم اینجا کجا در میاد. ای خدا.
بیاین بالا دیگه از این بر. از این بر اینجا دست منو ببین. حالا فرقی نمیکنه. خانم منم کاشفه. ولی این بری بیا یه چیز قله دیگه پیدا میکنی. بیا. واو چه آفتابی شد بهراد. بیا این بری. اصلا گیج کنن دست که ما از اونجا نیمدیم. حالا ببین به کجا رسیدیم. بیا بیا رسیدیم به همون اتاقی که نشسته بودیم. ولی به اون اتاق دسترسی نداریم. باید بریم بالا بریم پایین. بریم بالا. وایسه این اتاق نیست بود که ما بودیم. اونجا اتاق اون بابا اینجا شیب داره. برو. واو وایسا. بیا این بر لب این سنگا پا بذار. بیا بیا دستت من بیا بالا. برو این سنگا پا بذار برو بالا. بیا لب این سنگا بگی بیا. برو. آره بیا روی این سنگا پا بذار بیا بالا. و ما نجات پیدا کردیم از یه قلعه قرن 14. بیا رو سنگا پا بذار بیا. نجات چیه؟ بیا بالا. میتونی؟ تو میتونی. خدایا این عشق من رو دستتو بده من عزیزم. بیا خودتو برسون عشقم. یا خدا من کدوم خدا؟ خدا اینجاست الان دستتو میگیره. بیا بالا. وایسه اینجا خدا برعکس داد بره تو مستقیم میای. دستمو بگیری؟ خدایا دستشو بگیر. بیا یا حضرت علی دستمو بگیر. اون سنگه رو بپا. وای نجات پیدا کردی. برو. اون لبه نرو ریزشیه. ببین من پام چند قدم همیشه عقب تره. خیلی عجیبه که یه زمانی اینجا زندگی جریان داشته. صدای سربازا، خدمه قلعه، آتیشی که برای گرم کردن اینجا روشن بوده. ولی الان فقط باد و موج‌هان که موندن. خب بازدید قلعه تموم شد و بریم برای سانی ساید بیچ و بساط جوجه کباب. البته یه نیم ساعت 40 دقیقه بعد پیاده بریم. بعد بریم دور بزنیم بریم اون پشت. یه پارادایزی هست که اصلا وقتی ببینید همه میگین پست کدشو به ما بده. خب ما رفتیم قلعه رو بازدید کردیم برگشتیم اومدیم و این مسیری بود که از اون به اصطلاح کبوترخانه اومدیم و رفتیم برای قلعه. اینجا میبینید فلک زده سانی ساید بیچ و اون مسیر رو ادامه میدیم به ساحل زیبا که خیلی ساحل خلوت و یه سری از شناگرها دیدم که میان اینجا حتی توی دریا تمرین میکنن. بساط باربیکیو رو بردار که بریم. بعد از این همه ماجراجویی چی بهتر از یه غذای خوشمزه کنار دریا. همراه ما باشین تا بریم به سانی ساید بیچ تا اونجا بساط کباب رو راه بندازیم.
اینجاست که میگم وقتی تو فصل بهار شما بیاین و حتی یکم دیرتر مثلا اواسط بهار از این نقطه که رد میشین یه دفعه یه نقطه خیلی باحال اینجا همه سبز زیبا و خب الان این کمشگاه همه خوش شدن و مسیر خیلی خالیه. تو فصلی که اینا سبز میشن اینجا راه باریک میشه و یه ویو خیلی خاصی بهتون میده. اینجا ساحل بکر که بریم باربیکیو بزنیم و یه نکته مهم هم این که ما منقل با خودمون آوردیم، منقل پورتابل و تمام زغال و به اصطلاح باقی مانده باربیکیونا حتما با خودمون برمیگردیم چون قراره دوباره بیایم از این ساحل زیبا استفاده بکنیم و اثری از خودمون به جای نذاریم. سانیساید بیچ یه ساحل کمتر شناخته شده توی شمال شرقی اسکاتلنده. چون دسترسی بهش آسون نیست، خیلی اصلا اینجا رو کشف نمی‌کنن. اما اونایی که پیداش می‌کنن مثل ما عاشقش میشن. واقعا حس یه جزیره خصوصی رو داره، انگار جاییه که باید برای ورودیش بلیت VIP بگیریم، ولی خب مال خودمونه انگار امروز. آرومی سر رو بزن. می‌بینی؟ می‌بینی؟ دیگه چه جوری می‌کنی اینجوری؟ حالا بزن. جوز کبابیه مسعود بهراد. بسشه بکنم. آره همین اندازه کفت. باد اسکاتلند باربیکیو ما رو به چالش کشیده، ولی خب ما تسلیم نمیشیم.
اومد چای آتیشی میده. آشغالامون هم داریم برمیگردیم. نه بابا یخ نزنی. گاهی بهترین ماجراجویی ها همونایی هستن که انتظارش رو نداشتی. یه ساحل مخفی، یه قلعه پر از قصه و یه غذای خوشمزه. واقعا چی بهتر از این؟ خدا حافظ ای بیچ، ساحل زیبا. بای بای ما رفتیم. برو بریم. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب یادتون نره و توی کامنت ها به همون بگید دوست دارید دفعه بعدی کجا بریم.